अस्सलाम वालेकुम दोस्ता ما امروز که است دیسه چیزا 25 محرم است دیگه ما که شما که است نه شما دستر نشون میدم و یه سری ما برای دوستا دیسه ولی یه سری ما برای مستعد نكون العالم الجسد يمن رقص لي يمن رقص لي يمن مستعد نكون العالم الجسد يمن رقص لي يمن رقص لي يمن لطفي بقى عالم هر دم بشار حسين هر کس کی کنه ماتم در عزای حسین او را بروز محشر او را بروز محشر شافی علی احمد عباس علی احمد عباس علی احمد در बयानात ना में दे बयानात ना में दे مبر مرا بسوی زندان شامیان ای سارابان ای سارابان مبر مرا بسوی زندان شامیان ای سارابان
दोस्ता ई जिससे मूसा इब्न जाफर इमाम बारा हस्ता सहरा तेरे गुलशन का